الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من باشین حسین ستم روز کردیس انشالله الرحمن. خب زیادتر دوستا گفته بود که ما چطور میتونیم کاپی ترید بکنیم. کاپی ترید از ما این سوال کرده بود و در این مورد یک ویدیو جور کنم. ما انشالله در کاپی ترید به شما ویدیو جور میکنیم. اول خود میرین به خودتان بایننس اکاونت جور میکنین. اگر بایننس اکاونت جور کرده نمیتونین، زیر ویدیو لینک موجود است، سرزو کلیک بکنید و شما دوجه بایننس اکاونت به خود جور بکنید. اگر کدام مشکل داشتید میتونید با ما در واتساپ پایین زیر ویدیو لینک موجود است واتساپ بکنید، ما کمتر کمک همکاری میکنیم. خب بایننس اکاونت تان اوپن میکنید. کدام وقت بایننس اکاونت تان اوپن کردید شما میایین در اینجا شما اولین اینی رو میزنین، ایره که زدین باز میایین در این پیج. در این پیج شما ایره کلیک میکنید. ایره که کلیک کردید باز برتن اینجا میان به نام کپی ترید. این شما ببینید کپی ترید است، اینی میره میزنید. ایره که شما کدام وقت زدین دیگه چند چیزایی که خیلی دقیقی ویدیو رو تاخیر ببینین خوب ترید کرده میتونین. اگر $100 دارین شما $100 روزانه میتونین $50 تا $70 تا $20 کار بکنین. خوب کجا مهم موضوع چیست؟ اول روزه مهم موضوع است که شما اول یک 10 دانه 20 دانه ترید بگیرید. 10 دانه 20 دانه ترید. خب دیگه یکی نمیشته است MDD خیلی مهم است. ما علی میریم در اینجا یک نفر است که این بایننس اوپن کرده، فیصدی MDD شنه گفتم 0.06% MDD مطلب نقص میگه. خب این نفر ما کلیک کردم، این نفر علی فول هم است. اینجا ببینین این نفر دیگه کسی را قبول نمیکنه. این تقریبا 47 روز میشه که در بایننس کار میکنه. 300 مردم ایره کاپی ترید کردن الان. نو اینجا ما نمیتونیم که دیزی کار بکنیم، ما میریم یکی دیگر انتخاب میکنیم. این دیدیش که خیلی کم باشه او با ما بهترتر است. این نفر است 25% MDD گفتم. ببینیم که این چطور است کارش، هم چطور است، چند روز میشه که در بایننس کار میکنه. این شما اینجا دیده میتونید که در بایننس چند روز میشه که کار میکنه. این 49 روز میشه که کار میکنه. 147 نفر این کاپی ترید کرده. نو این نفر کس خوب است. خوب میبینیم که دیگه کدام این نفر کس MDD ازیده. ببینیم که این نفر فول شده، این نفر فول است، این 16% است. این نفر 200 نفر میگیره او 20 نفر کاپی کرده. 47 روز میشه که کار میکنه. خب این میطوره که شما میپنین کدامش که به شما خوب بود کوشش کنی که از 2% 1 روپا و 2 روپا MDDش بالا نباشه، زیاد بالا نباشه. این نفر در نقص است، این نفر رو نمیخوایم. این نفر رو ببینیم ترید زیر ببینیم این هم در نقص است. این نفر رو ببینیم که این نفر چطور است، این هم در نقص است. 43 روز میشه. این نفر رو ببینیم، این نفر 36 روز میشه که آمده. 2 نفر کاپی ترید گرفته از پیشت، الان هم در نقص هستن او تریدش هم. این نفر رو میبینیم که این نفر تقریبا 65 روز میشه که آمده. این اینجا معلوم میشه 65 روز آمده. 202 نفر حق داره او 63 نفر کاپی کرده. خوب الان شما ببینی این در نقص است. این ما کار نداریم. کدامش که خوب باشه اونو برو ما MDD شنه انتخاب میکنیم. این نفر است 1.1% این هم در نقص است. 28% شانس هم در نقص است. شما اینی تو یک MDD شنه چک میکنید از هر کدام اکیده. اینی را چک میکنیم MDD شنه خوب است. او این تقریبا 4 روز میشه، 91 روز میشه که در بایننس آمده. 91 روز میشه. 200 نفر کاپی کرده میتونه. 82 نفر از پیشم کاپی گرفته. این خوب است. ما اینی میخوایم کاپی کنیم. چی میکنیم؟ میریم اینی اپشن کاپی که پایین نوشته سریزی اپشن کلیک میکنیم. سریزی که کلیک کرده شما بعد از او میریم ما یک 2 دانه ترید میگیریم. شما در اینجا میین اینی اپشن میزنید. این اپشن شما میزنید. این اپشن که شما زدین خب در اینجا چی میکنید؟ این اینجا برشان پولیتان میگید. پولیتان در کجاست؟ اونم پولیتان اینجا انتقال میکنیم. فرض کنم از والت پول میارم اینجا که پول ما کجاست. ما اینجا پول ندارم. خب پول ما اینجا کلیک میکنید سرشن
ایجا که کلیک کردین اون که در کجا پول دارین و پولتان انتقال بدین به ایجا. در ایجا انتقال بدین پولتان. پول ما علی یو اس دی تی رو انتخاب میکنم. یعنی یو اس دی تی رو انتخاب کردم، کل پول ما میارم در ایجا میندازم. یعنی پول انداختم اینجا آوردم. ما برشان میگم که $10 ترید میکنم. $10 برش گفتم. شما مهم چیزی که در اینجا است اونی سیتینگ است. دی سیتینگ نیم بدون از اون نمیکنید کار. خب سیتینگ کلیک میکنید. در اینجا که است یک استپ به استپ برتر میگم ای اپشن میزنید. ای اپشن که شما زدین باز میین این پایین اپشن شما میزنید. این پایین اپشن شما میزنید. این که کلیک کردین باز میین در اینجا ای اپشن میزنید. ای اپشن کلیک میکنید. اگر مشکل برات می بود خیر است ویدیو رو استاپ کو باز ای اپشن رو پیش ببر خلاص دیگه. کدیزی میتونید که ای اپشن شما کلیک بکنید. ای اپشن که کلیک کنید 5% برش پایین اپشن برش انتخاب میکنید. پایین برش انتخاب میکنید شما. ولی که کلیک کردین اینجا از 5% بالا نره 6 یا 10% نه 5% بهتر است. 5% بهتر است. خب در اینجا مهم چیزی کجاست؟ اینجاست. خب در اینجا شما میین برشان در اینجا نمیشته میکنید 95% ما مفاد میخوایم. 95%. خب در این پالوش که هست ستاپ لست در اینجا برشان میگین که ما 5% از رسوم تاوان. بس خلاص دیگه میرین اینمی دو طرف تک مارک میکنید. اینمی دو طرف تک مارک میکنید. خب این دو طرف تک مارک کردین خلاص. $10 تریک موجود است. $10 تریک موجود است. اون بالا $10 نوشته کردی. بس سریزی کلیک کن. سریزی که کلیک کردی بس سریش کلیک کن. یعنی که کلیک کردی تریدی تو کمپلیت شد. یعنی ایجا آمد. باز میری اینمی اپشن باز میزنی. اینی اپشن باز میزنی دیگر میگیری. باز میپلی که کدام تابت خوب بود خوشت آمد. اینی 10% نقص میگه میبینیشه که چند روز میشه. اینی 13 نفر کاپی کردن. الانم ترید از این جریان داره. فرض کنم اینی میره میگیرم کلیکش میکنم. که کلیکش کردم میرم در اینمی اپشنی که براتون گفتم. در این اپشن میین ایره کلیک میکنید. بعد از اون سیتینگ میین او اول اوجه بالا برشن پولی دارن. چقدر پول دارن؟ ما اینی $12 چند سنت است موره. باز ما اینی اپشن میزنیم پایین رو انتخاب میکنید. اینی رو کلیک میکنید. باز پایین میین در اینجا برشن میگین که 85% مفاد میخوایم او 5% ما نقص میخوایم. این دو تا خانه را پر میکنید. این دو تا را ایره کلیک میکنید. ایره که کلیک کردی این ما 2 دانه ترید گرفتم. این 2 دانه 10 دانه 20 دانه شما بگیرید. 20 دانه را که شما بگیرید 10 رو بگی در هر کپی پیست اگر $2 هم به شما بیاید $40 شد. سه شد $40 روزانه شد. اگر $5 بیاید $5 در هر چیز بیاید در 20 دانیش هم نه در 10 دانه $5 بیاید هم بهتر است. اگر دوتایش ناکام شود او ده 8 دانیش کامیاب شود هم به تو خوب است. نو کاپی ترید خیلی خوب است. کوشش بکنید کاپی ترید بکنید. اگر شما در فیچر زیادتر دانه که مشکل داشتین که ما در فیچر چطور ترید بکنیم او یا در فیچر ما در سپات ویلت که اینجا فیچر از در چطور ما ترید بکنیم یا در اینجا در ویلت که شما برین اینجا که ویلت دانه است در ویلت باز اینجا سپات است. ما در سپات چطور ترید بکنیم دی کلش انشالله برتر میگم. در سپات هم شما میتونید که بیاین در اینجا شما ترید بکنید. خیلی براحتی میتونید در اینجا هم ترید بکنید. اون چقدر کرنسی که شما دارید سریز کار بکنید. نو کوشش بکنید که شما در کاپی ترید بهتر است برتن. نو اینجا ما میم سپات اینجا ما ایره کلیک میکنم میرم اینجا کاپی ترید علی کاپی ترید ما اینجا ادامه داره. این 2 دانه ما انداختیم. منتظر میمانم که تا چقدر مفاد با ما میشه. باز که این نفر میخواستی اینی لینک کلیک کو. اینی لینک که کلیک کردی این لینک کلیک کو از این نفر کلی. اگر تو میخوایی که استاپ بکنی برو اینی اپشن سرش کلیک کو. ای از بین میره. ای که از بین رفت میتونی که این نفر دیگه بگراوندش چک بکنی. میتونی که اینی اپشن سرش بزنی برو داخل. این تیره بزن داخل برو. این نفر این قدر 14 نفر ترید کرده کدشان کاپی کرده او 200 نفر حق داره. میتونی کدشان لغو بکنی. لغو کردن میتونی. نو هر کدامشه با طبیعت تو پیش میره. هر کدامشه
میتونی که در اینجا شما ترید خوب داشته باشید. اون انشالله الرحمن اگر مشکلی بود شما زیر ویدیو کامنت هست کامنت کنید، من انشالله برتن سریزونم اون ویدیو جور میکنم کار بکنید. $10 و $50 هر کسی پیدا کرده میتونی، هر کسی پیدا کرده میتونی. در افروز شما خیلی عددی خوب به دست میارید. اگر ما اینجا در کاپی ترید باز بریم، در کاپی ترید ما یک دو ترید دیگه میگیرم، کلانه میگیرم، یک دو تا ترید دیگه میگیرم. فرض کن مثال ای است 25%، این به طور این در نقص است. یک دانه دیگر را پیدا میکنم که در مفاد باشه که ما به شما او را راهنمایی بکنم. اینی را ما گرفتم، علی ازی را ما میبینم که ما در مفاد هستیم یا بی. این نفر ما گرفتیم، این نفر در ببین این را ما تریدش از کجا گرفتیم؟ از خود بایننس گرفتم کرزه را. $10,000 اینجا به ما گفت، اینه $10,000 بایننس برات میده. خب اگر مفادم بکنی به تو نمیده، اگر نقصم بکنی به تو نمیده. ای از بایننس قانونیش هست، میتونی لغو بکنی. لغو بکنی هیچ نوع مشکل نیست، از پولی تو نمیره، از پولی تو نمیره. نو شما میتونید به این قسم کاپی ترید بید. به کاپی ترید شما ترید اگر کرده باشین در کاپی ترید شما باز اینی اپشن بین، اینی اپشنی که هست این اپشن تانه کلیک کنین، از خودتانه میه، از خودتانه میه. اگر شما میخواین این نفر از مثال تر آلی احمد 299 نفری را چیز کرده او تالی کسی چیز نکرده اگر خوشتان بود میتونید که شما اون یکی تان لغو بکنید. کدام تا که خوشتان نامد، اینمی فرض کنید این نفر خوشت نامد که چی وقت ترید خواهد شروع بکنه، میتونید اینمی اپشن کلیک بکنید و لغو بکنید. یعنی ما لغو کردم، میرم اون نفری که اینجاست که 7% گفته، یعنی این فول شد، پیش فول نبود حالی فول شد. خب میتونم یک تانه دیگه پیدا کنم که خوب باشه، اینمی 16% است. شما اگر میخواین که آسان پیدا کنید شما به این MDD ده اینجا پیدا کرده میتونید. خب اینی صفر میگه که 0% ما برتن نقص میرسانم. خب این علی خودش در نقص است. اینی را ببینیم که این 35% است. ما یکی دیگر هم بگیرم چون رو را لغو کردم، اینی را میگیریم، این در نقص است. این 40% میخواه، این صفر مطلب هم در نقص است. ما MDD را کلیک میکنم، دایرکت MDD را کلیک میکنم. در MDD این نفر گفته که 2.چند% ما نقص برتن میرسم. این نفر میگه که ما 3 روز میشه که در بایننس آمدیم، 3 روز در بایننس آمدیم کار میکنم. تریدینگ ما افروزه، تریدینگ ما اینی نیسته، خوب از گرافش. خب میتونی که دیگر کدامشه ببینی که خوب گراف داشته باشه. اینی هم در نقص است. اینی هم 11 روز میشه که آمده، 11 روز میشه که آمده در بایننس ترید میکنه، الان هم در نقص است. خب این نفر رو ببینیم که چند روز میشه که آمده. این نفر 60 و چند روز میشه که آمده. MDD صفر است. من اینی را انتخاب بکنم، این که انتخاب کردم اینمی اپشن سرش میزنم، اون چقدر پیسه که دارم اونو رو برش اینجا میارم او میرم سیتینگ، در سیتینگ اینی اپشن میزنم، بعد از اینی را کلیک میکنم، باز من اینجا برش نمیشتم 95% اینجا بر 5% در نقص از رستم. اینی دو تا اپشن کلیک کنید در $10 تنه درفت که دیزی نفر در اینجا در بین کاپی ترید کار شروع کردیم. یعنی تو که 10 دانه داشته باشی اگر بود انشالله سریزی برتن ویدیو جور میکنید، اسکرین شات رو پیش خودتان نگاه بکنید. سبا سریزی ویدیو جور میکنم که کدامش در مفاد است کدامش در نقص است. سیس انشالله رحمان خوش باشین، کامیاب باشین. ویدیو رو لایک کنید، نجوانی نکنید، ویدیو رو که دیگران هم شریک کنید که مردم بیوزل است من که سری $50 و $100 در اینجا خوب تجارت بکنند و کاروبار بکنند. خوش باشین. سلام علیکم.